این باب بعدی باب خوف و رجا هست که باب خوف و رجا اینه که آدم امید به عطای خدا داشته باشد و بترسد از چی چیزی؟ این که عمل آدم ناقصه، عمل آدم، عبادت آدم لایق درگاه خدا نیست، اعمال خیر ما و شما لایق درگاه پروردگار عالم نیست. شما که ما مثلا کار خیری انجام دادیم، اینا اون خلوصی را ندارد، اون پاکی را ندارد، اون طهارتی را ندارد که لایق درگاه خدا باشد. این را اعمال خود را در پیشگاه پروردگار عالم ناچیز، ناقابل، مایه سرفگندگی و شرمندگی بدان، گناهان خود را عظیم بشمار پیشگاه خدا، که خداوند متعال، در پیشگاه خداوند متعال گناهان ما اگر خدا نبخشد، مغفرت نکند، بیچاره بیچاره، سیارو شدیم. خب این خوف باید آدم داشته باشه، رجا باید امید داشته باشه که اما این خدا، ما که ناچیزیم، اعمال ما هیچ، اعمال خیر ما تازه اون خود اونا باعث شرمندگیه، گناهان ما هم که اونا که سر جای خودش، اونا که بله باعث وزر و وبال اگر خدا، با سبب عذاب اگر خدا مغفرت نکند. اما امید باید داشت که خداوند متعال کریم و رحیم و بخشنده مهربان، با این که دست ما خالی، روی ما سیاه، کوله‌بار ما پر از گناه، اما او رحمانه، او رحیمه، او بخشنده مهربانه، او احتیاجی ندارد که ما را عذاب بکند. او وعده داده که توبه تائبین را میپذیرد، استغفار مستغفرین را میپذیرد، لذا ان شاء الله که او توبه ما را بپذیرد و ما را رحم بکند. این خوف و رجا هست که آدم باید خائف باشد پیشگاه پروردگار عالم و بعد امید داشته باشد به عطای خدا و بخشش خدا و جود خدا. راوی میگوید که من خدمت مولای عالم حضرت امام جعفر صادق علیه السلام عرض کردم که در وصیت لقمان که وصیت کرده بود، در وصیت او چه نوشته بود حضرت لقمان حکیم؟ فرمودند کان فیه العجیب، حضرت مولای عالم، معلم قرآن، معلم شریعت، محیی الدین، وارث نبی کریم صلی الله علیه و آله، حضرت امام جعفر صادق علیه السلام فرمودند که بسیار امور شگفت آور بود. در کجا؟ در کلام حضرت، در وصیت حضرت لقمان علیه السلام. اون چیزی که از همه شگفت آور بود که او به پسرش این را گفته بود: خف الله عز وجل خیفة لو جئته ببر الثقلین لعذبک وارجو الله رجاء لو جئته بذنوب الثقلین لرحمک. فرمود که پسرم از خدا آنچنان بترس که اعمال خیر تمام عالم اگر از تو باشد، اگر اعمال خیر تمام عالم از تو باشد، بدان که این لایق درگاه خدا نیست. تمام عالم چقدر نماز خواندن، روزه میگیرن، عبادت میکنن، درسته؟ تلاوت قرآن، نیکی میکنن، اگر اینا از شما میبود، خدا اینقدر عظیمه، تفضلش اینقدر عظیمه، درگاه اون اینقدر پاکه، این اعمال خیر ما لایق درگاه اون نیست. و اگر این اعمال را ببریم، با سبب این اعمال از گناه خود، از عذاب خدا امان نمیبریم. بله، با اعمال ما سبب نجات ما نمیشون. پس از خدا آنچنان بترس که اگر اعمال خیر ثقلین جن و انس از تو بود، تو را بازم خدا عذاب میکرد، چون لایق درگاه خداوند متعال نیست. درسته؟ بله. و این از جانب خوف. و خدا، از خدا این چنین امید داشته باش که اگر گناه تمام عالم بر دوش تو باشد، خداوند متعال تو را میبخشد، خداوند متعال بر تو رحمت میکند، خداوند متعال بر تو بله مهربانی میکند و رحمت میکند و مغفرت میکند. پس فرمود که در وصیت لقمان علیه السلام این بود که از خدا آنچنان بترس که اگر اعمال نیک اهل عالم از تو باشد، بازم خدا تو را عذاب میکند. و از خدا این چنین امید داشته باش که اگر با گناه تمام عالم به پیشگاه خدا بیایی، بازم خدا تو را میبخشد. مولای ما امام جعفر صادق علیه السلام فرمودند که پدر بزرگوار من حضرت امام محمد باقر علوم الرحمن علیه السلام می فرمودند: انه لیس من عبد مؤمن الا و فی قلبه نوران. هر مؤمن در دلش دو نوره، هر انسانی که اگر مؤمن است در دلش دو نوره.
نور خیفت و نور رجا، نور خوف خدا و نور امید به خدا. یک نور ترس که از خدا گناهکارم، خدا عذابم نکند، اعمالم لایق درگاه خدا نیست، خدا عذابم نکند. درسته؟ این نور خوف. یکم نور امید. نور امید اینه که ولو من گناهکارم اما او بسیار عظیم، او بسیار مهربان، او شهنشاه بسیار بسیار بخشنده هست، او یک پادشاه بسیار عظیمه که گناهکاران را میبخشد. در دل هر مؤمن این دو نور حتما موجوده. لو وزن هذا لم يزد هذا على هذا ولو وزن هذا لم يزد على هذا. فرمودن این هر دو با هم همیشه در دل مؤمن مساویه. اگر وزن بکنید در ترازو، نور خوف و نور رجا همیشه با هم مساویه. این در دل مؤمن باید باشه این نور. مولای عالم، سید عالم، آقای عالم، معلم قرآن، هادی بشر، حضرت امام جعفر صادق علیه السلام فرمودن: یا اسحاق خف الله كأنك تراه و ان كنت لا تراه فانه یراک. ای اسحاق، از خدا این چنین بترس که گویا او را میبینی. گویا خدا را الان شاهد خود خدا را که نمیبینیم، اما گویا این که این چنین یقین داشته باش که خدا را میبینی. یقین که اگر خدا دیدنی بود خدا را الان میدید، اما خداوند متعال دیدنی نیست. گرچه ما خدا را نمیبینیم اما او همیشه ما را میبیند. پس از خدا بترس. همچین پادشاه پاک، مهربان، خالق، رحمان و رحیم، او در نگاه او هستیم هر لحظه. پس باید از او حیا کرد، باید پروای او را داشت، باید پاس او را داشت، باید ترسید، باید خوف او را داشت. فَإِن كُنْتَ تَرَى أَنَّهُ لَا يَرَاكَ فَقَدْ كَفَرْتَ. اگر کسی به فکرش این باشد که خدا مرا نمیبیند، او اصلا کافره دیگه. کسی که عقیدش اینه که خدا او را نمیبیند، او مسلمان نیست، او کافره. پس تو که عقیدت اینه که خدا تو را میبیند، پس از این خدا باید حیا بکنی، ترس داشته باشی. و این كنت تعلم انه يراك ثم برزته له بالمعصیه فقد جعلته من اهون الناظرین علیک. حالا که عقیده ما و شما اینه که خدا ما را میبیند، بعد عقیده ما اینه میدانیم که خدا میبیند، بعد بریم گناه بکنیم در پیش چشم خدا، در نگاه خدا. پس معنایش چیه؟ که اصلا ما خداوند متعال یک سبک، بی اهمیت. شما یک بچه به شما نگاه بکند، شما گناه نمی کنی در مقابل چشم بچه. برادر نگاه کند، پدر نگاه کند، خواهر، مادر، همسایه، بقال محل نگاه بکند، پیش چشم او گناه نمی کنی. اما خدا نگاه میکند، پروایش نداری، گناه میکنی. پس معنایش چی شد؟ که خداوند متعال نزد تو از یک بچه هم کم اهمیت تر، از یک بقالم کم اهمیت تر، از همه مردم کم اهمیت تر. این چه ظلمی در حق پروردگار عالم. خب مولای عالم حضرت امام جعفر صادق علیه السلام فرمودن: من خاف الله اخاف الله منه کل شیء. هر کسی که از خدا بترسد، خداوند متعال هیبت او را، خداوند متعال ترس او را، خداوند متعال وقار او را بر همه اشیاء مسلط می‌گرداند. کسی که از خدا بترسد، خداوند متعال تمام چیزها را در برابر او چی می‌کند؟ که در برابر هیبت او سرخم بکنند. آدم با تقوا این چنینه. آدم با تقوا این چنینه که همه مردم فقط به خاطر این که با تقوا هست از نگاه او حیا میکنند، از نگاه او حیا میکنند. کسی که از خدا بترسد همه چیز از او میترسد به امر خدا. و من لم یخف الله اخافه الله من کل شیء. و کسی که از خدا نترسد دیگر او از همه چیز میترسد. کسی که از خدا نترسد او از این میترسد، از اون میترسد، از همه چیز میترسد. مولای عالم حضرت امام جعفر صادق علیه السلام فرمودند: من عرف الله خاف الله و من خاف الله سخط نفسه عن الدنیا. کسی که خدا را بشناسد از خدا میترسد و کسی که از خدا ترسید دیگر در برابر دنیا، مشکلات دنیا، دل او دریا میگردد. او در مقابل مشکلات دنیا بله دیگر سینه‌اش بسیار فراخ میشود، دیگر اصلا اذیتش نمی‌کند. کسی که خدا را شناخت از خدا میترسد و کسی که از خدا ترسید، خدا شناس شد، از خدا ترسید، در برابر مشکلات دنیا نمی هراسد، چون امیدش به پروردگار عالم است. چاره سازش خداوند متعال.